مارجین چند نه اون یه تو رفتگی داشته باشه تکست ایندنته. بهتون میگم تکست ها رو من فقط یه اشاره کوچیک کردم. تکست ها خیلی بزرگه هستش. یه چیزی اولش 30-40 تا دستور رو باید خیلی پلاگینا میشه باشه نوشت. فعلا من اینا رو دارم کامل میگم. تکست در حد همین چیزایی که بعد یاد میگرفتیم فعلا بهتون تکست ها بزرگه. تکست ایندنت داریم مثلا من میگم که 50 پیکسل مثلا تو میره خط حرف. این پاراگراف درست میشه. اونا رو براتون چک کنم. خب اینجا ما اومدیم گفتیم مارجین تاپ و اینا به این صورت رایت و باتم. خب اینجوری کسی مارجین نمیکنه. یه مقدار داریم به نام مارجین. شما میتونید 4 تا مقدار بدید. در اصطلاحا بهش میگن ساعتگر. تاپ، رایت، باتم، لفت. به این سمت میچرخه. یا همون ساعتگر. من میگم 100 پیکسل مثلا 100 پیکسل باتمش 100 پیکسل رایتش لفتش باشه مثلا 0. میام اینجا و آلت F2 رو میزنم و میبینید که به همین زیبایی دقیقا گرفت. 100 تا 100 تا 100 تا مقدارش رو گرفت. بالا راست پایین چپ. خب حالا F12 که بگیریم مشخصه. من اینجا بگیرم اینجا روی این کلیک بکنید خودش نوشته. نه این خیلی خوبه از این لحاظ. نه مارجین تاپ 100 تا، رایت 100 تا، باتم چند تا؟ 100 تا، لفتش 0. در واقع همون ساعت کرد. اینو حفظ کنید. اینو باید ذهنتون باشه. نه که از این بیاد کمک بگیرید. ولی خب اینم کمک می‌کنه. یعنی میتونید بفهمید که به چه صورت هست. خب به این صورت هم هست. دوتایی هم هست. یعنی چی؟ مثلا برمیگردم میگم 100 پیکسل 100 پیکسل. اینجا رو ببین فرقی نمیکنه همونه. ولی اینجا که من میزنم ببین دوتایی منظوری هستش که تاپ باتم با هم، رایت لفت با هم. دوتایی هم میشه دار. از 4 تایی، 2 تایی و اما در آخر که کاربردش خیلی هم میتونه زیاد باشه تکی. مثلا من میگم 200 پیکسل. وقتی می‌نویسید 200 پیکسل یعنی به همش اعمال میشه. خب اینجا هم بزنم و همشون اعمال شده. و 3 حالت رو 4 تا حالت رو یه حالت سوم داره که من رو بعدا بهتون میگم. اصلا نیاز هم نیست 3 تا حالت یاد بگیرید. یه حالت داره که وقتی بهش میگیم 200 پیکسل یعنی که به همه میخوره، یعنی همشون رایت و لفت و در واقع رایت و لفت و باتم و تاپ اینا میگیرن به حالت تک مقداری. 2 مقداره برمیگردید میگید مثلا 100 پیکسل. اولیش تاپ و باتمه. خب 200 پیکسل میشه تاپ و باتم. رایت و لفت میشه 100 پیکسل. 2 مقداره. یه دونه هم 4 مقدار است که در واقع ساعت کرده بالا راست پایین چپ. یه 3 مقدار هم درون نمیخواد یاد بگیرم. بعد المان اطراف داشته باشه. خب به این صورت من حالا میتونم بذار مقادیر بالا نکنم. مثلا بیام بدیم 10 پیکسل و اینم بدیم مثلا 20 تا که الان من فقط درک کنم. خب این اومد در واقع بالا 20 تا، راست 20 تا، پایینم 20 تا، 10 تا این بنده خدا داره میشه 30 تا. 30 تاش درسته داره میگه. حالا اگه بخوام از این برم بفهمم بحث فلوت پیش میاد که فلوت رو من هنوز درس ندادم و بماند که بحث خودش رو موقعی داشته باشه باید میفهمید. حالا فعلا بحث فلوت رو در میزنیم. شما واقعا بدونید 4 طرفش رو میتونه بگیرید. خب تو فیلم بعدی